مقاله 39 فدرالیست رو ادامه میدیم. But it was not sufficient, say the adversaries of the proposed constitution, for the convention to adhere to republican form. They ought to, with equal care, to have preserved the federal form which regards the Union as a confederacy of sovereign states, instead of which they have framed a national government which regards the Union as a consolidation of the states. And it is asked by what authority this bold and radical innovation was undertaken. The handle which has been made of this objection requires that it should be examined with some precision. میگه به ما اینجوری هی مخالفت میکنن و یه همچین صحبتی رو میکنن که چی جوری شما حق داشتید؟ کی به شما حق داد که برید بشینید توی فیلادلفیا یه قانون اساسی بدید که قدرت رو کانسالیدیت بکنه. کانسالیدیت وقتی استفاده میکنن یعنی اینکه قدرت رو جمع بکنید و بدید دست یک کسی. این کنفدراسیونی نیست که ما میخوایم، این فدرال گاورمنت نیست که ما میخوایم، این نشنال گاورمنت شما کردید. انگار یک کشوریم، ما 13 تا ایالتیم، کی به شما یه همچین حقی داده؟ پس ببینید لغت کانسالیدیشن که استفاده میکنه در اون زمان یعنی حالت منفی استفاده میکنن. میگن ورداشتید همه قدرت ها رو دادید دست یه نفر، دست این دولت مرکزی، و میخواید این دولت های ایالتی رو از بین ببرید. این هم میگه ما باید یه جوابی به اینا بدیم که همچین صحبتی رو میکنن. Without inquiring into the accuracy of the distinction on which the objection is found, it will be necessary to a just estimate of its force, first to ascertain the real character of the government in question, secondly to inquire how far the convention was authorized to propose such a government, and thirdly, how far the duty they owed to their country could supply any defect of regular authority. میگه واسه بیا بشینیم این مسئله رو نگاه بکنیم، یکی دو سه تا مرحله که ببینیم چی میگن. First, در مرحله اول, in order to ascertain the real character of government, it may be considered in relation to the foundation on which it is to be established, to the sources from which its ordinary powers are to be drawn, to the operation of those powers, to the extent of them, and to the authority by which future changes in the government are to be introduced. پس میگم باید این سوال بکنیم که پایه و اساس قدرت دست کیه؟ چجوری باید این قدرت رو تقسیم بکنن بین مردم مختلف؟ آینده رو باید چجوری نگاه بکنن؟ اگه در آینده میخوان یه چیزی رو تو این دولت عوض بکنن چه فرمولی رو انتخاب میکنن؟ میگه on examining the first relation, it appears on the one hand that the Constitution is to be founded on the assent and ratification of the people of America, given by deputies elected for a special purpose. But on the other, that this assent and ratification is to be given by the people, not as individuals composing one entire nation, but as composing the distinct and independent states to which they respectively belong. خب اینجا میاد میگه برای اینکه ما ثابت بکنیم که حرف اینا چرته، تو همین قانون اساسی ما گفتیم که اگه میخواید ما قبول بکنیم که این قانون اساسی تصویب شده، اینو بایستین توی کنوانسیون های مختلف در ایالت های مختلف نماینده های شما به این کنوانسیون ها اونجا قبول بکنن یا رد بکنن. یعنی کنوانسیون ایالته که قبول میکنه و رد میکنه،
کنوانسیون تمام کشور نیستش که. خب میگه 13 تا کنوانسیون خواهد بود. این 13 تا باید 9 تاش قبول بکنه که ما اینو بشه قانون اساسی اون 9 تا. پس ما رأی جمعی نمیگیریم، رأی جدا جدا از هر ایالتی میگیم. اینو بهش میگن فدرال. خب اگه میگفتیم بیاید و تمام رأی‌های ایالت‌های مختلف رو با همدیگه جمع بکنیم ببینیم چند تا مثبت چند تا منفی دادن، این حرف شما درسته. ولی ما این کارو نکردیم، گفتیم هر ایالتی یه کنوانسیونی درست میکنه، چند تا نماینده میفرسته، میشینن راجع به این قانون اساسی صحبت میکنن، قبولش میکنن یا ردش میکنن. ما میگیم اون ایالت قبول کرده یا اون ایالت رد کرده. 9 تا ایالت قبول بکنه این میشه قانون اساسی. پس نگید که ما میخوایم اصلا از شر ایالت ها راحت بشیم، یا همچین چیزی نیست. این سیستم فدراله، یعنی شما در مرتبه ایالتی، در سطح ایالتی خیلی قدرت دارید. پاراگراف بعدی ادامه میده that it will be a federal and not a national act as these terms are understood by the objectors. The act of the people as forming so many independent states, not as forming one aggregate nation, is obvious from this single consideration that it is to result neither from the decision of a majority of the people of the Union nor from that of a majority of the states. It must result from unanimous assent of the several states that are parties to it. اون صحبت هایی که چند ثانیه پیش گفتم. Differing no otherwise from their ordinary assent than in its being expressed, not by the legislative authority, but by that of the people themselves. ببینید هی لغت پیپل استفاده میکنه، میگه که ما اینو قانون اساسی رو نمیفرستیم که نماینده های ایالتی، الان اون ایالتتون دولت داره دیگه، ما نمیفرستیم که دولت های ایالتی اینا رو قبول بکنن رد بکنن. داریم میگیم باید کنوانسیون توی ایالت را بندازید و نماینده به این کنوانسیون ها بفرستید، اون وقت اینا تصمیم بگیرن این رو قبول بکنن یا نه. نماینده های کنونیتون هیچ حرفی نمیتونن بزنن، اصلا به اونا ربطی نداره. آخر همین پاراگراف هم میگه each state in ratifying the constitution is considered as a sovereign body independent of all others and only to be bound by its own voluntary act. پس میگه ببینید قشنگ ما هر ایالتی تصمیم میگیره که قبول بکنه یا نه و تقریبا کامپلت اختیارشو داره، خود مختاره در این مرحله. ولی به محض اینکه 9 تا ایالت قبول کردن، بین اون 9 تا اتحادیه راه میفته، شروع میشه، بعدش هر کسی خواستش بیاد عضو بشه میتونه، دیگه بستگی به خودتون داره. بعد ادامه میده تا پاراگراف بعدی the next relation is to the sources from which the ordinary powers of government are to be derived. The House of Representatives will derive its powers from the people of America, and the people will be represented in the same proportion and the same principle as they are in the legislatures of the particular state. خب میگه مجلس نمایندگان کنگره درست شبیه مجلس نمایندگان ایالتیتون خواهند بود. تا بعضی ایالت ها این نماینده های ایالتی رو برای 1 سال انتخاب میکردن، ولی توی آمریکا توی دولت فدرال برای 2 سال انتخاب میکنن. همینجوری مثال ها رو میگه که چقدر شبیهن به
این کنگره فدرال آمریکا چقدر شبیه به همون مجالس ایالتی. و تو همین پاراگراف هم میگه the executive power will be derived from a very compound source. The immediate election of the president is to be made by the states in their political characters. The votes allotted to them are in a compound ratio, which considers them partly as distinct and co-equal societies, partly as unequal members of the same society. تو چند تا ویدیوی قبلی این داستان الکتورال کالج که رئیس جمهور رو انتخاب میکنه گفتم و اینجا هم داره میگه اون طوری که ما گفتیم شما میتونید رئیس جمهور در این اتحادیه انتخاب میشه کامپاونده، مرکبه، خب ساده راست و ساده و آسون نیست. یعنی یه جاهایی هستش که ایالت‌ها به خاطر جمعیت بیشتر رأی بیشتر دارن و در جاهای دیگه ایالت‌ها هر چقدر جمعیتشون بزرگ باشه رأی مساوی دارن. چون اگه یادتون باشه تو الکتورال کالج خب تعداد الکتورال ووتی که هر ایالتی میگیره مساویه با تعداد نماینده های اون ایالت که بستگی به جمعیتش داره و هر ایالتی هم 2 سناتور داره، پس به علاوه 2. اینجاست که داره میگه که از یه طرف ما به ایالت های گنده تر شماره بیشتر الکترال ووتو میدیم ولی از اون طرف چون هر ایالتی 2 سناتور میگیره بفرسته برای کنگره آمریکا شما مساوی هستید. نمیگه که ما یه کاری کردیم که همه موافقت بکنن. چون میدونیم ایالت ها خیلی با هم دیگه فرق دارن، بایست این قبول میکردیم که یه سری چیزها رو طوری بکنیم که این ایالت ها بیان و قبول بکنن و امضا بدن، پای این امضا بندازن که ما بتونیم بفرستیم ایالت های مختلف کنوانسیون های ایالت های مختلف قبول بکنن یا رد بکنن.